کنفوسیوس همزی خارجی هم یکی بدیم بد نیستن. کنفوسیوس یکی از حکمای چین که 500 سال قبل از میلاد حضرت مسیح زندگی میکرده بوده، زیباترین حرفا رو زده ها. این حرف کنفوسیوس هم بگیم دیگه تمام شد. یک روز یک پدر آمد خدمت ایشون، حاکم هم بودن، در این حال که حکیم بودن حاکم هم بوده. حکیم و حاکم که با هم جمع شود خیلی مهمه، یعنی حکمش سراسر عادلانه هست، سراسر حکیمانه است. افلاطون گفت باید رئیس کشور حکیم باشه. این آدم هم حکیم بود هم حاکم بود. از حکمای چین که یعنی 551 سال قبل از میلاد حضرت مسیح او زمان، ولی حرف ماندگاره. سعی کن حرف خوب بزنی، حرف خوب ماندگاره، دایم میمانه. مثل کلام علی تا قیامت خواهد ماند، کلام حکما تا قیامت خواهد ماند. چی میگه؟ میگه روزی پدر خدمت کنفوسیوس آمد شکایت کرد از دست فرزندش. این فرزند ادب نداره، این فرزند اعتنا نداره به من، این فرزند فلان فلان، 10-15 تا عیب تراشت. شکایت کرد پیش ما، شر فرزند ماندیم. این آدم دستور داد، این کنفوسیوس دستور داد هم پدر از زندان کنه هم پسر از زندان کنه، هر دو زندان کنه، هم پدر هم پسر. باید پدر شاکی بوده، پسر متهمه، باید پسر از زندان، هر دو زندان کنه. حکیمانه، این حکم حکیمانه. گفت هر دو زندان کنه، هر دو رو بر زندان. حالا اینجا نیامده که 1 ماه 2 ماه 1 سال 2 سال چند روز معلوم نیست. بعد از اونی که زندان دورش تمام شد گفت هر دو رو بیارین. هر دو رو آورد. بس سوال شد که ما که دیست شکایت کردم، ما گناهی نکرده بودم، پسر محمد دیست از ما شکایت نکرده، چرا مرا زندان کردی؟ گفت تو را به خاطر زندان کردم، پسرت را به خاطر زندان کردم. پسرت را زندان کردم به خاطر بیادبیش. تو را که زندان کردم چرا در دوران کودکی را ادب یاد ندادی؟ تو هم تقصیر داری. اگر در دوران کودکی را مؤدب تربیت میکردی این روز نمی آمد سر تو. هر دوی شما مقصرید، هر دو رو زندان کردم. تو را جهت زندان کردم، پسرت را جهت زندان کردم. پس بنابراین این ادب از سرمایه هست که بدیل و عدیل و نظیر و همتراز و همانندی نداره. اینجاست کلام علی رو میفهمیم. چی میگه حضرت؟ تمام. و انما قلب الحدث کالارض الخالیه ما القی فیها من شیء قبلته حسن جان فبادرتک بالادب قبل ان یقسو قلبک، قبل از اونی که قلبت قسی شوه، گرفتار شوه، آلوده شوه. و یشتغل لبک، که مغز و فکرت پر شود. که ابن سینا یک کتاب کوچیکی داره، میگه من با خدایم عهد کردم، قسم خوردم که رمان نخوانم، افسانه نخوانم، قصه نخوانم. در حالی که رمان اینا یک هنره. چرا؟ گفت نفس یک ظرفیت داره، وقتی پر شد دیگه جا باقی نمیماند. یک ظرفیت خاص دارد. در همون زمان که ظرف پر میکنم، چرا از حقایق پر نکنم که از افسانه ها پر کنم؟ این به تأیید حرف ابن سینا حضرت چی میگه؟ قبل ان یشتغل لبک، قبل از اینکه ظرف عقل تو پر شود از افسانه ها، من از ادب پر میکنم.